नमस्ते। Life in travel. जिंदगी वो सफर. دست از باره مو رفیق زوغ درد کرد معلوم شد مو بازی تبور نکنه خانه امروز اول که ما سنزو تاخ کدم و دیگر رقم بود باری آقای ما از خاطر متر و غیتا تاره نگفتم رفیق زود دیگر رقم معلوم شد یک گفتم دیق نشنه برمش یا تورم در بدیم رقم کاغذ لی. کارش تا خیرتی؟ بار دیگر روی خیسو نکن. خوب شد که ما دین. این بشین ما قچم نقلم. نو بشینجی. آچیز خیلی دردی داد چی میدهی خونه یا به حق دیگه که آقای ما کسا کار خیلی بد کردم شرم هم از پیشش ما شرم هم از آقای خو واقعا ما نمیفهمم که چرا رقم شد چرا رقم شد ما چطور فریب از خوردم و اون رقم که او مار فریب داد اون رقم که ما بسم یا بازور گوش کردم خانه را از آقای گرفتم ایر از خانه بر کردم و اون رقم که از چال و فریب او را اون رقم اولی دوباره از او پس گرفتم دیگه شما که رفتین از اینجا شما که رفتین و اون رقم در چال و فریب بر گرفت امضای از مر گرفت اولی رو نام از خواست کرد نام از خواست کرد پیش دیگه در محکمه برای پیش دیگه کندش در اونجا برای ما فکر زیر کردم گفتم که اگه چال فریب اور گرفته ما باید چال فریب بیره کس از این بگیرم از اونجا بایم پیش شما پیش آقای خزیار معذرت خواهی که ما واقعا یک کاری خیلی زشت را انجام دادم بعدا در فکر زیر افتادم ما دیدم جای مثلا چیز کار شده چرا ما گناه انجام دیدم که امروز رقم فریب بزرگ خوردم خانواده را مثلا از دست دادم به خاطر ازی پول و پیسه و خاطر ازی چال و فریب و نیرنگ دیگه او دیگه چیز نیه همو ورق که مثلا او امضای از مر گرفته تا چال فریب امور گرفتن در دادن پیش ریشی میگن خود چی ما مشکل نور کس از خانه بر کنم اینال ورق کاغذات اولی از آقای میه تمام چیز از آقای میه دیگه ما را گرچه قابل بخشش نیم ولی بازم کسا ما رو ببخشین دیگه همی کار کردم گرچه قابل بخشش نیم ولی بازم ببخشین ما را امیر میخواستم بگیم دیگه شما رو خونجگرن میجغای تا ما امروز اول نگفتم بسیم بلکه اون موتور فریب دیده صبح اگه ما نما رفته باز ترده جان از من توش میکرد تو ما رم از خانه خوب شد که ما خدا نمیرفتیم خوب شد که ما بسم بعدا فهمیدم که این رقم گپه مگه تو ده چال فریب را ماری ما میاد درم چال فریب دیگه اینی عالم بازم ما شما معذرت خواهینم شد که زودتر متوجه شدیم نو امروز اول بسیار دیگر رقم معلوم شد باز خاطر از تو یه چیز نگفتم دخترم از خاطر از تو گپ نزد بازم این قسم کیار که آقایم کرد شما کردید بازم ما گرفتم یک فریب مقصد دیگه این حال پیشه مایم شما اگر از بزرگی خمار ببخشین دیگه
این کار تکرار نمیشه. خدا رو شکر، خدا رو شکر که بازم سر وقت سرت خلاص شد. فهمیدی بابه ما همیشه متوجه باشید. یعنی شیطان آدم را فریب میده. زندگی امیت رسته تیر میشه. ما مقصد خانواده بلده آدم مهمه، خود آدم خوبی آدم بلده یک دیگه آدم مهمه. پیسه مهم نیست، وقت ارزش نداره. یعنی میتر خود توش کدی دیگه. پیسه نمیت ما و میت ما را بلده پیسه هیچ وقت خود نه اوقات تلخ کدنه بازی بخورید. آدم هیچ قیطا اعتماد بیش از حد نکنه ره دیگه. اعتماد آدم- نکنه اعتماد. چون انسان ها همیشه در حالت تغییره، همیشه در حالت تغییره. اینا کی باورش میشد که ما به اصطلاح ما در به اسلام کار کنم؟ کی باورش میشد که ما بایم کار بدیم سالها قد یک زندگی دیست. اینا رقمه. الان خوب شد دیگه. در آینده احتیاط کو که فریب نخری، آدما شناخته نمیشه. باز مخصوصا در این زمان خیلی وقت خرابه. احتیاط کو، کوشش کو دیگه در آینده ای کار نکن. پروا نداره. مو خدا ببخشه، خدا کلشم رو ببخشه دیگه. همون روز اول که تو همون اخلاق کردی ما بخی دیگر رقم تنگ کدم ما میچ رقم یک نبود. هیچ رقم شد دیگه. همون دختر به چارگاه مخزا آمد شاو روز چی مخبور کد خود توش دی چه خوبی کد چه نیکی کد اعتبار کد بله استو بله لاله خو. بازم متوجه باشی این میت دوره خیلی خرابه. بابه ما خدا شما را میشه کم بیده بیغم بیده ستره بیده. اش خیر بارک نید. که راحت باشید. سرمایه زیادش چیز کنیم وقتی که خوشی های خانواده نباشد. نه بابا بهترین سرمایه آنمو جانجوری و آرامیش. آدم که آرامیش داشت جان آدم جور بود، فامیل آدم، خانواده آدم، اونمو همه چیز بلده آدم. مو هم بخی اوقاتیم تلف شد توختی بخی دیگه دنیا سر مشاو شده. اینالی بازم از خدا سپاسگزار، خدای شکر که سر وقتم سرت خلاص شد. بازم تو از ما شمایی. لاله جان ما هم روز اول خود گفتم سرت کشمان نشنی. دیگه رفیقتم دیگه رقم معلوم شد. گفتم چه بگیم چه رقمش نکنیم نبینیم بیل زیبات نشد. یا خوب شد بخشت یک تجربه شد. در آینده کارار نکنی دیگه. بازم این خانه خدمت شما پیشین من مرتبه زنگ زدم گفت جایی اینچ که گولی رفتیم. ما گفتم خیر ما چند بریم اینجا گفتیم بشت میشه برده کرایت انتقال خبر نشده. یا کاری خوب شد سر وقت کستیم کارا خلاص شد رفت. بعد از این تو متوجه از خود باش، متوجه از زندگی باشون. یه مال حلالش قیطا جای خوب ننه. آدم کوشش کنه. موم کس روز اول که امید گرفتی از یک چیز گرفتی خیلی ریزه چکنه چیز گرفت حلال بود. اون مقرقره بال رفتید بیت یک خیلی آدم کسی نباید زای کتا دست بده. اینال تجربه نشان داده که مثلا آدم بار کج در منزل نمیرسه. دیگه نمیفهم که گفته از آدابا که تقاس کدام گناهیم بود که یک رقم یک دفعه فریب خوردم پیسه پیشچیم ما گرفت. اگه نه پیسه بخش مهم نبود، بخش از من چیز که مهم بود خانواده‌ام بود. ولی بازم اون تک فریب خوردم. بازم اینال ما شما معذرت میخوایم. بازم خیر جان تو باش داراش اما آرامیش آدم رش کس نمیتونه از بین ببره. هیچ چیز نه پول نه پیسه هیچ چیز. فقط رفیق بد میگیره. تمام چیز آدم از بین میبره. دست آدم موره ثابت شد دیگه. آدم باید به هیچ کس اعتماد نکنه. ما دو اعتماد کردم کی باش میشد. تو در ما اعتماد کردی، ما تو فریب دادم، سمومار فریب داد. بازم آخرم خوب شد که فهمید. خوب شد که اونال مثلا متوجه باش چه رفیق انتخاب منیم. زندگی خوب رفیق قدر داشتم. مقصد دیگه از بین از وای میر انتخاب کنیم میمون کسی نرقم شد دیگه. اینال بازم ما معذرت میخوایم دیگه کلگی بخشه کلگی می گبر مگیم که از رفیق بد پرهیز کن دیگه. اعتماد سر کس زیاد تا که امتحان هنر ده اعتماد نکی سر کس. اعتماد کدو خیلی مهمه. ای سر روز کلگی آدم ها سعی کنی دنبال پیسه و ثروت دیگه، دنبال انسانیت هیچ چیزا نیستن. دیگه تنها کسی که بخشی آدم فداکاری نه خانواده آدم بدون توقع. هیچ توقع از آدم نداره. تنها فداکار که خانواده بخشی آدم فهمده شد دیگه. دیگه این عالم بازم برای بار آخرش ما معذرت خواهیم نم دیگه. یک
چی نمیشه، تکرار نمیشه دیگه. خوشحال با هم دیگه زندگی کنیم تا که ما هم اینجا شما هم اینجا دیگه. امیدوارم که خوشی های همه از ما به پایان باشد انشالله. شادی زندگی. یا ما هم کس رفتار کنه ما رفتم رقم شد، اگر مثلا فاید از یک نعمت ما میگرفتیم نمیشتم طرف گفتم خواه خیره یک روز نه یک روز خود شاید سر خو بخوره نره پیسه حلال که بود گم شد تو نیه. متوجه شدی یا ما یک چند رفت یک هوای تبدیل هوا شد دیگه ولی خوب شدی به خیر خوشی تیر شد تمام چیز. یا ماری که در استین پرورش میدیم عاقبت چی میشه همین. یه کاری که همراه از ما شد خودگان چه متوجه بودیم، نکیهایی که ما کردیم و بدیهایی که او انجام داد.